من تو یاد میکنی رو قرارت میرود از من تو یاد میکنی وقتی که در گلدانی تو گلهای غم خط میکشن وقتی که در گلدانی تو گلهای غم خط میکشن نوروزی عمرت میرود از من تو یاد میکنی نوروزی عمرت میرود از من تو یاد میکنی وقتی که میسوزد دلت همچون چراغی منزلت بدار خوابی میکشی از من تو یاد میکنی بدار خوابی میکشی از من تو یاد میکنی حسن جوانت میرود نام و نشانت میرود حسن جوانت میرود نام و نشانت میرود ای آرامی جانت میرود برکی تو ناز میکنی آرامی جانت میرود برکی تو ناز میکنی وقت بهارت میرود یار از کنارت میرود صبر و قرارت میرود از من تو یاد میکنی صبر و قرارت میرود از من تو یاد میکنی میگذاریم به دور سوم برنامه با اجازه شما بیننده‌های عزیز و مهمانان برنامه. دوری سیمی ما نام دارد چشمبندی و آن چشمبندی که شما فکر میکنید نه. در این بازی از هر تیم یک نفر اشتراک میکنند. ما چشمان شما را میبندیم و در پیش بر شما یک کلمه آویزان میکنیم. نزدیک به همان کلمه اشتراکشون دیگر و ما با شما سوال پیشنهاد میکنیم. شما باید به منطق تکیه کرده اصل کلمه رو دریابید. بازی فهمو؟ پس مرحمت. از ما البته خانم باقی گل. مرحمت بیرون برایان. از همکارم خواهش میکنیم نظراتی که چشمای ایشون رو بندن. لیکن آنقدر عادتی بد نیست. چی؟ دلم میسوزه. اطرافیان با شما چی بها میدین؟ همین وقت آن رو از کی میراث گرفته؟ چرا؟ همین عادت رو از کی میراث گرفته؟ از خودم. از خودت، ها؟ کی برای پیشرفت انمی عادت شما کمک میکند؟ شوهرم.
و ایدئال شما کیست؟ میخواید رنگ همان باشد با این عادت؟ ما با هیچ کس مانند بودن نمیخوام. در خانه هم همین گونه یا در جای کار؟ یا خیلی هم در خانه هم در جای کار همین گونه. نخواد که شما همین گونه باشید. من این گونه نیستم. پس چشمان خود را گشو، این عادت را در سال نو از خود دور کن. کفکوبی برای بازیگاه سعید آقا. لطفی لطیف کی اشتراک میکنم؟ کی بیشتر شما را چنین میشمارد؟ شما شاید یگان کاری خوب نکردید. این عنوان و این تخلص رو گرفتید. این عنوان چی باشه؟ و فکرم این بر شما موافق نیست. نه ممکن اینجا بچه خوب نشسته باشد. اگر من گویم که موافق نه نادرست است. اگر همین گونه بودن دل شما رو نگرفته است. نه شاید در محیطی که زندگی میکنید با همسایه و با خویش توار محکوم نباشد در این عادت شما. بدونید ظفر دلم گواهی میدهد که چیزی خوب است. پس پشیمان نیستید؟ نه میخوایم خیلی بودن که زیادی تنها به شرطی که اینجا دوست نشته باشم من راضی هستم که هر چی که اینجا هست همون باشم. این طور که باشد کی از این عادت دست میکشید؟ یعنی از کدوم عادت؟ همین عادتی که در گردن شما آویزان است. نه من دست کشتم نیست. پس چشمان خود را گشو با همین عادت در سال نو بمانید. از تیم سومنک با این عادت شاید چند بار از جای کار مکافات گرفته اید؟ ممکن در همه جا همین گونه. شاید کی بیشتر برای پیشروی این عادت شما کمک میکند؟ خودم دستگیری میکنم. خودتون دستگیری میکنید. در محیط عائله هم همین گونه عادت خوب رو به کار میبرید؟ اگر همین عادت رو یگان کس دیگر عادت کند به خودش به فایدهش میشود؟ خیلی ممکن. یعنی عادت بسیار خوشروی شما از چند سالگی دیگران گوید که همه کودکی دیگران گویند که این عادت رو با ما بیاموز. شما چی توصیه میدید؟ میبینم ده اگر که معقولم غلطی میاموزانم. پس چشمان خود رو باز کن. این عادت رو اگر سم باشد به خود بگیر. نگذاریم به تیم چهارم. در کدام موردها این عادت به شما یاری میرساند؟ موردی که یگان کار پیدا میشه. این عادت به شما از خوردی پسند بود؟ شاید حاضر پسند. کسی شما رو توصیه نداد که با این عادت بیشتر در جای کار فعال باشید؟ میتیان از روی اهلدین از روی این عادت به شما پول میدین؟ پول میتیان. اگر یکی زیادی خواهشو باشه بیا. این کار خود دا معقول؟ من بگم که معقوله شما دا معقول میشده باشه. خیلی معقول. شاید چی در خانه و چی در کارخانه با همین عادت عزیز دیگران باشد، عزیز همگان باشد. منم همین خیلی فکر میکنم. با این عادت دو جای به مقصد نرسیدید و کوشش کردید موفق شدید. بسیار. میخواید که این عادت خوبی خود را به رفیقان خود آموزانید؟ البته. علی جان خب و همین عادت چند بار مده خدمت کردگی؟ از بس که ایراد حساب کردن نمیتونم. شما رو ده برای من نمیگم که دیده بهترین دوسته. پس این عادت به شما محقول است نه؟ خیلی نخواد که همین عادت گنده باشه. گنده که نباشد چشم خود رو میکشوید
عادت رو میبینی، اگر معقول باشه میگیر، نباشد میپرتی. که همین جانده باشه. ظفرجان بسیار میندارم. یک دوست من نفهمیدم که در همین جای کارایی که من دیر میکردم کی میگفتن. رحمت علی میندارم. پیش از اونی که بیننده‌های عزیز به دور دیگر میگذاریم. یک سرود دلشوب از باغی گل سعید و میشنویم و پسان بازی رو ادامه میدیم. زی دیلم خبر نداری، زی نگاهی من چی پرسی، زی برم گذر نداری، زی گناهی من چی پرسی. به خدا خیالی رویت نگاهم ملال ساسد، زی دمی نسیمی کویت چی بگویم لاساسد. زی دیلم خبر نداری، زی نگاهی من چی پرسی، زی برم گذر نداری، زی گناهی من چی پرسی. زی دلم خبر نداری، زی همه تو بهتری من، چه شب گذر بسازی به حریری بستری من. زی دلم خبر نداری، زی همه تو بهتری من، چه شب گذر بسازی به حریری بستری من. زی دلم خبر نداری، زی نگاهی من چی پرسی، زی برم گذر نداری، زی گناهی من چی پرسی. زی دلم خبر نداری، بروی نگس خیالم، چه گناهم بر نداری، تو مبر به خود او بالم. زی دلم خبر نداری، بروی نگس خیالم، چه گناهم بر نداری، تو مبر به خود او بالم. زی دلم خبر نداری، زی نگاهی من چی پرسی، زی برم گذر نداری، زی گناهی من چی پرسی. به خدا خیالی رویت نگاهم ملال ساسد، زی دمی نسیمی کویت چی بگویم لاساسد. زی دلم خبر نداری، زی نگاهی من چی پرسی، زی برم گذر نداری، زی گناهی من چی پرسی. زی برم گذر نداری، زی گناهی